روزی موسی که مصروف چراندن گوسفندان پدرزنش بود، ناگهان دید درختی در آتش می سوخت. موسی تعجب کرد، زیرا درخت در آتش بود اما نمی سوخت. پس موسی نزدیک شد تا ببیند که ماجرا از چه قرار است. او صدایی شنید که او را صدا می کرد. به موسی گفت نزدیک نشو و کفشهایت را از پایت در بیار، زیرا به مکانی که ایستاده مقدس است. من خداوند هستم، خدای پدران شما، خدای ابراهیم و اسحاق و یعقوب. پس موسی روی خود را از خداوند پوشانید، زیرا از دیدن خدا می ترسید تا بمیرد. خداوند به او گفت من دیدم که مصریان چگونه به مردم من ظلم کردند و آنها را تحقیر کردند و صدا و فریادهایشان را به خاطر درخواست کمک شنیدم و من وعده خود را که با ابراهیم بسته بودم به خاطر آوردم تا زمینی را که به آنها وعده داده بودم به آنها بدهم و به همین دلیل است که تصمیم گرفتم آنها را نجات دهم و از سرزمین مصر بیرون بیاورم و به سرزمین پرنعمت یعنی سرزمین موعود ببرم. و اکنون تو را نزد فرعون میفرستم تا تو به او بگویی که قوم مرا رها کند. پس موسی به خدا گفت من کیستم که مرا نزد فرعون بفرستی؟ خداوند پاسخ داد من با تو خواهم بود و روزی که از مصر خارج میشوی مرا در این کوه عبادت خواهی کرد. موسی گفت اگر نزد مردم بروم و با آنها بگویم که خدای پدرانشان مرا فرستاده و آنها از من بپرسد که نام او چیست، چه نامی به آنها بگویم؟ خداوند به او گفت با آنها بگو که خدایی که من هستم مرا نزد شما فرستاده است. پس موسی گفت اگر به سخنان من گوش ندهد و به من ایمان نیاورد و اگر بگوید که خداوند بر تو ظاهر شده درست نیست، چه کنم؟ پس خداوند پاسخ داد و به موسی گفت ای موسی چه چیزی در دست داری؟ موسی گفت خداوندا یک چوب. خداوند گفت چوب را بیانداز. فوراً چوب تبدیل به مار شد. و خداوند به موسی گفت حالا آن را دوباره بگیر. موسی مار را گرفت و بلافاصله دوباره به چوب تبدیل شد. خداوند به او فرمود این کار را بکن تا ایمان بیاورد که خدای اجدادشان بر تو ظاهر شده است. معجزه دیگری به او داد، فرمود دستت را زیر چپن در بغل خود بگذار و بیرون بیاور. موسی دقیقاً همان کار را انجام داد که خدا از او خواسته بود. چون دستش را زیر چپن گذاشت و بیرون آورد جذام شد و چون دوباره آن را گذاشت و بیرون آورد جذام از بین رفت و دستش مثل سابق پاک شد. خداوند به موسی گفت اگر آنها به این دو معجزه‌ات باور نکرد عصایت را به دریای نیل بزن، دریا به خون تبدیل می شود. زمانی که عصایت را بیرون می کشی دوباره به آب تبدیل می شود. موسی گفت خدایا تو می دانی که من لال هستم و درست صحبت کرده نمی توانم، یکی دیگری را بفرست. خداوند با او گفت من سخنان خود را در دهان تو میگذارم و برادرت هارون را با تو میفرستم و تو آنچه را که باید به مردم بگویی به او خواهی گفت. موسی که قبلا در قصر زندگی میکرد اما سپس چوپان شد. چگونه خداوند این تغییر را در زندگی موسی برای رهایی قومش ایجاد کرد؟ هدف خدا این بود که قوم خود را که 400 سال در بردگی به سر می برد نجات دهد و آنها را از سرزمین مصر بیرون آورد. چرا به قول شما خداوند یک انسان ساده یا ضعیف و ناتوان را برای انجام این رسالت بزرگ انتخاب کرد؟ از داستان موسی در مورد کنترل خدا بر زندگی شما و مراقبت او از شما حتی در سخت‌ترین زمان زندگی چه چیزی بوده است می توانید ثابت کنید؟